बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदे सईद सिफ्त मोहम्मद रजावी हसन आज किशोर हिंदुस्तान शहर लखनऊ ये आलान در خدمت حاجی هستم که شون دیگه گفتم معرفی کن ما معرفی کردیم. خب اینجا چی کار میکنید؟ ها این هم سوال خیلی سخته اینجا چه کار میکنیم دیگه چه کار کنیم. آقا طلبی ده آمدیم اینجا، آقا دعوت کرده مور زده امضا کرده آمدیم پیششون. همین دعا میکنیم هر سال همینجوری ایشون امضا کنه به طلبه که ما بیایم ان شاء الله پیششون. چطور دیدین اربعینو؟ الحمدلله تقریبا 7 سال هست که بنده پیاده روی میکنیم، مشی میکنیم. سال هفتم از سالهای گذشته امسال یک هلهله عجیب دیدیم، یعنی استکبار حکومت اینها خواسته بودن یک چیزها انداخته بودن که مثلا مردم تفرقه چیزی بود که مثلا مردم نیان یا مثلا اینها که الان اینها که هجوم آوردن مردم کم بشه. الحمدلله اونها که مدافع خود اهل بیت هستن هیچ موقع کم نمیشن. الان این که ما پا میذاریم سیلی هست به صورت امریکا و اسرائیل اینها پا میذاریم میریم اونجا پیش امام حسین که لبیک گفته بودیم در عالم ارواح آمدیم بیعت را تجدید کنیم. پیش آقا طلبی ده آمدیم انشاءالله از طرف خودم از طرف خانواده از طرف اونجا مردم که نه آمدم که انشاءالله نیابت کردن از طرف اونها ظاهر باشه انشاءالله. جنگ ایران عراق یادتونه؟ بله ولو خیلی کوچولو بودیم یادم هست. اون موقع ها اون یک جنگ بود، الان یک جنگ روانی شروع شد. یک جنگ روانی راه انداختن که مردم را با هم بیاندازن. اون یک جنگ مشخص بود که دشمن مشخص بود که روبروی این دشمن شما هست، ولی الان دشمن معلوم نیست بین خودمونی هست یا بیرون هست. ولی یک چیزی میگم دشمن شناس باید باشه آدم. اگر فقره امام خمینی را اگر یاد داشته باشه که این محرم و سفر هست که اسلام را زنده نگه داشته، اگر همین را یاد بگیریم بس دیگه طرف مقابل ما دیگه روبرو خودش میاد دیگه انشاءالله. میدونید که از 100 تا ملیت تو اربعین شرکت کردن؟ بله الحمدلله شاید بیشتری را ما دیدیم. شما 100 تا شمردیم از اون بیشتر شمردیم. الان از کل جهان آمدن پرچم را دیدیم. یک جایی که عکس خیلی جالب دیدیم ذریعه امام حسین کشیده بودن و از همه ملت ها را اونجا عکس زده بود. گفتم خدا این چیه؟ یک بار استادی فکر رو گفتم این همون که امام حسین همه ملت ها را دعوت کرده همه آمدن الان. آقا ممنون. زیارتتون قبول.